حاضرین در وبینار. امیدوارم که حال همه دوستان خوب باشه. در خدمت دوستان هستیم با وبینار آشنایی با بازار روسیه با تاکید بر بخش گیاهان دارویی و معطر. و من یه مقدمه کوتاه عرض کنم قبل از شروع جلسه. 3 قسمت خواهد داشت. یک مقدمه کوتاه توسط بنده، ارائه در رابطه‌های رفتاری و تعامل با طرف‌های روس و فرهنگی در مذاکرات جلسات دکتر پاشا کاظمی‌نژاد، و قسمت اون در اطلاعات در رابطه با ظرفیت‌های کشور ایران خانم وزنیس که در بخش گیاهان دارویی و معطر فعالیت در کشور روسیه، و در قسمت پایانی پرسش و پاسخ خواهیم داشت. بنده حسین فساد، مدیر عامل شرکت گیاهان دارویی و معطر ابمد. خب من مطرح کنم روسیه. شاید حالا من دوستان روسیه کار کردم، آیا تجربی از نه مقدمه عرض کنم. روسیه که ما به نوعی مجاهده داشتیم با این کشور، گفته میشه که دارای روابط راهبردی تجارت بین دو کشور حجم پایین هستش. در سال حجم تجارت دو کشور کمتر از در واقع 900 میلیون دلار بوده. عدد بالایی نیست این عدد برای دو تا کشوری که در واقع جمعیت زیادی دارن و بازار گسترده روسیه. در واقع میزان صادرات ایران به کشور 2023 حدود 900 میلیون دلار بوده که طی 2024 مقداری افزایش پیدا کرده. عموما در روسیه محصولات ایران رو به محصولات ایران رو به در واقع محصولات متاسفانه کم کیفیت میشناسن. 3 اتفاق در سالهای اخیر باعث تغییر این نگاه شده. اولی، حضور برخی از شرکت‌های ایرانی مثل مپنا در چیزا، شاید برخی از دوستان بدونن که گرمایش و برق در روسیه به صورت مثلا منطقه تصور کنید که مثلا به عنوان منطقه سعادت آباد تهران رو تصور کنید. کل مثلا گرمایش و برق توسط یک نیروگاه تامین میشه. بعد از جنگ روسیه و اوکراین شرکت‌های اروپایی از در واقع شرکت‌های اروپایی از بازار روسیه خارج شدن و این کشور دچار مشکلاتی در زمینه نیروگاهی شد از شرکت‌هایی که از کشورهایی که این جای خالی رو پر کردن تا این سال‌ها کشور ایران بود و شرکت‌هایی مثل مپ زمین تجهیزات نیروگاهی موفق ظاهر شدن و باعث تغییر نگاه روس‌ها نسبت به ایران شدن، از یک کشوری که همیشه محصولات خام صادر می‌کرده و حالا داره خدمات فنی مهندسی در واقع عرضه می‌کنه. دومین اتفاق موضوع حالا پهپادها بود که به نوعی باعث ارتقای برند ایران شد و خب در جنگ روسیه و اوکراین مورد استفاده قرار گرفت. سومین اتفاق تعمیرات هواپیمای روسی در ایران بود که شاید در خبرها شما شنیده باشید که هواپیمای روسی طی تفاهمی که با در واقع ایران منعقد شد تصمیم گرفته شد که در ایران تعمیر بشه و این 3 تا موضوع به نوعی جبران بی‌اعتباری ایران در بازار روسیه بود و ایران رو به عنوان کشور صادرکننده صنعتی و ارائه دهنده خدمات فنی مهندسی به جای محصولات خام و عادی بین روس‌ها تصویر کرد ظرف 3 سال اخیر. خب خدمتتون عرضم که
کشور روسیه مانند هر بازار دیگه‌ای ظرفیت‌ها و چالش‌های خودشو داره. از فرصت‌های این بازار میشه به بزرگی اون اشاره کرد. کشوری بالای فکر می‌کنم 150 میلیون نفر جمعیت، کشوری پهناور با درآمد به نسبت بالا و خدمتتون عرضم که علاقمند به محصولات طبیعی که حالا آقای کاظمی نژاد و خانم ویسنسکایا تفصیلی‌تر توضیحات رو ارائه میدن. از فرصت‌های دیگه این کشور و تعامل بین ایران و روسیه میشه به زیرساخت‌های بانکی دو کشور اشاره کرد. شاید دوستان اطلاع داشته باشن و شنیده باشن که در حال حاضر هر دو کشور دچار یک مسئله مشترک هستن و اون قطع بودن سویفت بانکی بین دو تا کشور هستش. هم ایران در زمینه تعاملات و تبادلات بانکی دچار مشکل هست و هم روسیه بعد از جنگ اوکراین دچار تحریم‌های بانکی شد. این دو کشور اومدن تفاهم‌نامه امضا کردن و طی این تفاهم‌نامه امکان تراکنش مستقیم بانکی بین دو کشور برقرار شده. یعنی دو فرد یا دو شرکت اگر بخوان واریز یا دریافت وجود داشته باشن و سایر کشورها بین ایران و روسیه این امکان فراهم هستش که بتونن به صورت مستقیم تراکنش بانکی بین خودشون. این یک ظرفیت و ظرفیت‌های دیگه حالا که در ادامه بهش خواهیم پرداخت. من صحبت هم رو کوتاه میکنم و در واقع دو هستیم موضوع در تجارت با آقای دکتر کاظمی نژاد. ما هستیم به مدت 20 دقیقه ان شاءالله نهایتاً اتون رو جمع‌بندی و ان شاءالله بریم سراغ موضوع بعدی. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم. وقت همه عزیزان، همه حضار رو در واقع زیاد نمیخوایم گوشتون رو اذیت بکنیم. وقتتون بخیر باشه. عرضم به حضورتون که بله یه سری مواردی آقای دکتر خصاف اشاره کردن، کاملا صحیح هست. الان خصوص در رابطه با مسائل پولی و بانکی که خب به هر حال روس‌ها خیلی روش زوم دارن و همیشه در همه حال وقتی تجارت میخوان بکنن بیشتر از همه تمرکز میکنن روی مسائل پرداختی ها و هزینه ها و برآورد هزینه و حسابرسی و این موارد. به هر روی آرزوام به خدمتتون که امیدوارم صدا رو خوب داشته باشید از طرف من. ما این جلسه بسیار عالی، بسیار عالی. این قسمتی که حالا ما بیشتر از طرف من قرار شد که بر اساس اون چیزی که تجربه داشتیم طی این چند سال به هر حال یک مواردی رو دیدیم، شنیدیم و تجربه کردیم، این سری در واقع انتقال تجربه داشته باشیم به عزیزانی که حالا حاضر شدن. ببینید کلاً برای کار با روسیه اولین فاکتور، اولین ویژگی که یک ایرانی باید داشته باشه این هستش که بیاد و از همه لحاظ خودش رو آماده بکنه. یعنی مثلا ما میخوایم بریم فرض مثال گوجه فرنگی بفروشیم. برای فروش این گوجه فرنگی ما بایستی از قبل تمام بندهای قراردادی که میخوایم روش در واقع کار بکنیم رو مطرح بکنیم، آماده شده باشیم براش، برای لوجیستیکش آماده شده باشیم، برای پرداختش آماده شده باشیم، برای هر چیزی که فکر بکنید. یعنی شما میخواید از کجا تامین بکنید، تامین کنندت ثابته، تامین کنندت ثابت نیست. تو این مواردی که حالا به صورت خیلی سرفصلوار من تو این فایل در واقع ارائه آوردم، بیشتر برای این هستش که شما دقت بکنید همه این مسائل باید ریز و درشتش رو مطرح بکنید با طرف روس. یعنی طرف روس شما ببینه صداقت ندارید، حتی اگر قیمتتون مناسب باشه، از همه لحاظ آمادگی داشته باشید، بازم نمیاد باهاتون کار بکنه. یکی از مواردی که آقای دکتر درست اشاره کردن که آبروی ایرانو خریده، مثل پروژه‌ای که مپنا داره برمی‌داره تو روسیه. میدونید در روسیه تمام این در واقع موتورهایی که برای ژنراتورهای برق هسته شرکت زیمنس تامین می‌کرد. زیمنس خارج شده و مپنا که از قدیم تمام این ژنراتورهای زیمنس رو خودش با مهندسی معکوس مجدد تولید کرده بود رو اومد در اختیار روس‌ها قرار داد. و خب شما وقتی مشتت پر باشه
میای و اون در مذاکرات هم درست پیش میری، طوری رفتار میکنی که ناخودآگاه طرف روس به شما جلب بشه. اما اگه مشت پر نباشه، شما آمادگی نداشته باشی، خب به طب اون طرف روس هم جذب در واقع شما نمیشه و همونطور که دکتر گفتن مثل همون در واقع 5 سال پیش 6 سال پیش تا قبل از اینکه بخوایم ما وارد بازار روسیه بشیم، همون حالت خامفروشی رو داریم و دید منفی نسبت به بازار ایران دارن. ولی متوجه هستیم تو همه این زمینه‌ای که الان دکتر اشاره کردن ما تونستیم آبرو ایران رو بخریم. تو مذاکرات ایران خوب پیش رفته، یعنی در رفتارشون با روسیه با توجه به اینکه آمادگی‌های لازم چه از لحاظ فنی چه از لحاظ ارزم به حضور شما نوع انتقال این فناوری داشتن، خوب پیشرفت کردن و تونستن بازار روسیه تو این زمینه حداقل به نفع ایران تمام بکنن. ولی در سایر بازارها ما می‌بینیم رد پای ترکیه رو که همه جا هست. به چه دلیل؟ به این دلیل که این رفتار رو، این اتیکت در واقع رفتارش در تجارت با روسیه رو خیلی خوب داره رعایت میکنه، از همه لحاظ آمادگی داره. اینا اومدن، فرض مثال میگم به شما، نمونه بارزش که داریم عملا خود روس‌ها میگن در واقع استان کراسنودار استان ترکا شده که ارتباط مستقیم داره با دریای سیاه و شهر سوچی اونجا واقع شده. اینا دفاتر خودشون اومدن اونجا زدن، اصلا اجازه نمیدن به یک من ایرانی، به تاجر ایرانی که اونجا وارد بشه. از قبل اومدن چیدن، تمام این پیش زمینه ها رو آماده کردن، هر سوالی که روسیه داشته باشه اینا در جا جواب دارن براش. ولی ما متاسفانه میریم، فرض مثال این تجربی که خودمون داشتیم، میریم شرکت میکنیم در ایونت به خصوصی در روسیه، میریم چرا اصلا بریم روسیه، تو همین ایران، همین نمایشگاهی که الان همین چند روز آینده فکر می‌کنم الان در حال برگزاری اوراسیا، ما میریم با طرف روس میشینیم صحبت میکنیم، بعد میبینیم که خب دست ما خالیه. ما خب اوکی یک جنسی داریم برای صادرات، گیاه دارویی داریم، اسانس چه میدونم در واقع گیاه خاصی رو داریم، اینو ما داریم، تامین کننده‌شو داریم، اما یک سوالی دفعه روز از ما میپرسه که ما نمیتونیم جواب بدیم. شما هر چقدر از در دوستی باهاش وارد بشی، هر چقدر بخوای رفتار اون خونگرمی ایرانی‌ها رو بهش نشون بدی، اون طرف روس دیگه جذب شما نمیشه. حالا من این دوستان دسترسی دارم به اسلایدها یا نه، من نوشتم رفتار خشک و رسمی برای مذاکرات، رفتار دوستانه و خونگرم برای بعد از مذاکره. هیچ عیبی نداره شما برای بعد از مذاکره دعوت بکنید، بذارید طرف روس بیاد با در واقع حالات و روحیات ایرانی ها آشنا بشه، شما برید پیششون، هیچ عیبی نداره. درسته یه سری محدودیت ها هست، ممکنه که بعضی جا به هر حال عقاید فرق میکنه، دین ها متفاوته، ولی اون رابطه دوستانه بذارید صورت بگیره. منتها در زمینه مذاکره به هیچ وجه نبایستی اون حالت دوستانه رو از حالت دیگه بیش از حد رد بکنید. متاسفانه این برداشت غلط در واقع جا افتاده برای ایرانی ها که خب ما میگیم مشتری رو سرمون جا داره، مشتری که میخوایم باهاش کار بکنیم، کسی که میخواد از ما چیز خریداری بکنه دیگه باید سنگ تمام براش بذاریم. این تو فرهنگ ایرانیه، ولی تو فرهنگ روسی اینطور نیست. شما نباید زیاد از حدم دیگه بدوید دنبال مشتری، بذارید این تعامل شکل بگیره. یه بار شما بدوین، یه بار بذارید اون بیاد سمت شما، ولی نذارید که این اومدن سمت شما معطل بشه طرف. فرض مثلا ما الان میخوایم در واقع یک دیلی رو ببندیم، یک معامله‌ای بکنیم با طرف روس، من اومدم پیشنهاد دادم، طرف روس استقبال کرد، وضعیت ما مناسبه، بعد من میام جوابشو دیر میدم، یه استعلام میگیره من دیر جواب میدم، به این خاطر که من دوست دارم جوابشو بدم و اون مدرک رو من ندارم، چون نمیدم، سیم میکنم جواب نمیدم. این باعث میشه که طرف روس در واقع یه مقدار زده بشه. و اگر امکانش باشه اسلاید دوم رو بیارم ممنون میشم. در واقع ببینید آماده کاملی که من گفتم قبل از برقرار ارتباط داشته باشین همینجاست. فقط مسئله لوجستیک نیست، مسئله پرداختی هاست. الان مسئله پول بانکی که داره درست میشه، الحمدلله ما میبینیم یکی از بانک‌های روسیه، بانک وتب مثلا اومده یک شعبه زده تو ایران در تهران. خب خیلی عالیه، ولی خب فقط این که یک شعبه زده که راه حل نیست، شما بایستی برید اطلاعاتتون رو کامل بکنید. خب با این بانک وتب من چطور میتونم همکاری داشته باشم؟
شما برید جلسه بزنید، اطلاعات کامل بکنی، حسابتون رو کامل بکنید، چطور طرف پرداخت بکنه، آیا میتونه همینطوری بشینه از تو گوشیش پرداخت بکنه یا نه، آیا میتونه بره از بانک باید اقدام بکنه یا به چه صورت هستش. قراردادی که میخواید ببندید بسیار مهمه. روس‌ها به هر حال تنشون به تن اروپایی‌ها خورده، تنشون به تن آلمانی‌ها خورده، خیلی همکاری داشتن با اروپا، حالا الان افتادن در واقع به چنگ تحریم‌های آمریکا، مجبور شدن که بیان سمت ما، خدا رو شکر ما باید استفاده بکنیم. اما قرارداد خیلی مهمه. این قرارداد رو میتونه فردا پس فردا بر علیه شما استفاده بکنه، خیلی راحت، اصلا هم دلش برای شما نخواهد سوخت به هیچ وجه. میشینه با شما صحبت میکنه، بعد داخل قرارداد شما یک چیزی حساب نمی‌کنی، باهاش مذاکره نمی‌کنی، یا خودت نمیخونی ازش رد میشی، یا میخونی بعد بهش اهمیت نمیدی. نه، تک تک بندها، کلمات باید با طرف روس چک بشه. گاه وقتی ما با دوستان این مشکل داریم که میگن چرا معطل می‌کنی، چرا یه قرارداد دیگه امضا کن بره. میگم نه بابا، این قرارداد فرپسرا چه در واقع قانونی پیدا میکنه، شما میتونه بر علیه شما بره تو بانک شکایت بکنه، میتونه در شرکت حمل و نقل بر اساس این قراردادی که بسته شده کار به دادرسی اینا بکشه. و خودتون برای وضعیت‌های اضطراری هم آماده بکنید. فرض مثال شما یک جنس فروختید، موفق شدید، به نتیجه غایی رسیدید، جنس فروخته شد، طرف مقابل میگه که نه خیر، این جنس شما مشکل داره. الان یکی از مسائلی که عرضم به حضورتون ما توی روسیه داریم، علل خصوص بخش فود سیتی که مربوط به میوه هستش، صادرات میوه ایران. یکی از دوستان ما میگفتش که ما با 1000 دردسر یک کانتینر مثلا گوجه فرنگی بردیم اونجا، روسا اومده از ما خرید بکنه، میاد تک تک جعبه رو نگاه میکنه، تک تک سبدا رو نگاه میکنه، تو هر سبد از 20 تا از 40 تا یه دونه خراب پیدا بکنه، میگه نه این خرابه، میزنه تو سر مال. شما باید برای وضعیت اضطراری آماده بشید، بگید که آقا برای هر وضعیتشو فرق نمیکنه، اگر از جنس ناراضی هستید مثلا تا 24 ساعت فرصت داری اعلام بکنی، تا ارزم به حضور شما فرض مثال مثلا 1 هفته فرصت دارید اعلام بکنید، تحت این شرایط ما پس میگیریم، آزمایش بشه فلان بشه، ما مثلا جنس رو پس بگیریم و در واقع پول شما رو مثلا برگردونیم یا به هر طریقی امها بکنیم جنس رو، یا به هر شکلی. اگر امکانش باشه بریم اسلاید بعدی، اگر که دوستان پشت در واقع سیستم هستن. خب میگم استراتژی مذاکرات خیلی مهمه، تمام بندها باید به اشتراک گذاشته بشه، پنهان نکنید، چی واقعا نیاز به پنهان کاری نیستش اصلا. اگر شما فرض مثال آقا تامین کردید جنسی و اون کیفیتی که دفعه قبل تامین کردید رو نداره، بگید عیب نداره، هیچ عیبی نداره واقعا اینجا. مگه همه کشورها با همون کیفیتی که تونستن بار اول برای مشتری روز تامین بکنن بار دوم تونستن؟ نه خیر، همچین چیزی نیست. چرا؟ ممکنه که تامین کننده بسیار بزرگی باشه، فرض مثال داره ماهی تولید میکنه، در واقع این ماهی رو داره به روسا میفروشه، قزلالا فرض مثال، خودش در استخر داره، خودش با این سورت ماهی رو داره میفروشه، اون بحثش جداست. اما خب همه که تامین کننده بزرگ نیستن، نیازی نیست اصلا پنهانکاری بکنید، بگید که نه این اصلا اون قبلی تهیه شده جنسش یکی، نه اصلا، کامل مطرح بکنید، همون در واقع آنالیز اون اجناسی که میفرستید برای گمرک برای روس ها هم بفرستید. بحث گمرک مطرح شد، این باز خودش بحث بسیار طولانیه. حتما قبل از شروع مذاکرات تمام اطلاعات خودتون راجع به تمام ریز این قسمت‌های مختلف ارسال کالا در واقع تکمیل بکنید. وقتی میرید سر میز مذاکره خودتون رو کوچیک نکنید، اونجا دیگه دستتون پره، شما همه اطلاعاتو دارین. وقتی که با طرف روس صحبت میکنید یک نگاهی داشته باشید که از پایین به بالا نباشه. ما متاسفانه هر وقت رفتیم برای مذاکره با روس ها نگاه پایین به بالا داشتیم، انگار که روس ها از ما سرترن. غلطه. این به خاطر اینه که به ما این نگاه رو تحمیل کردن. هر دفعه رفتیم سر میز مذاکره گفتن که نخیر، ما یک تجربه بود، حالا بد نیست اینم بگم بهتون، روس ها خیلی مواد پتروشیمی از ایران شروع کردن به تهیه کردن و می اومدن سر مذاکره وقتی با شرکت‌های پتروشیمی مثلا پتروشیمی مروارید، پتروشیمی امیرکبیر، میزدن تو سر ایرانی‌ها که ما داریم از ترکیه وارد میکنیم، انقدر مدرک هم نشون میدادن. حالا ایران میگه که بابا من بر اساس معادله‌ای که جهانی هست دارم برای شما این قیمت رو تعیین میکنم،
من با قیمت ارزونتر میتونم بفروشم، اما دارم به چین میفروشم و دریایی دارم میفروشم. شما زمینی میخوای مثلا بفرستی روسیه. تو مذاکره انقدر روسا قوی عمل میکنن، انقدر این نگاه بالا به پایینشون رو ما تحمیل میکنن که شما ناخودآگاه نکنید من حالا دارم قیمتمو بالا میدم، نکنه حالا بذار من پایینتر بدم حداقل بتونیم این قسمت دیگه روی ترکیه رو کم بکنیم. نه اصلا همچین چیزی نیست. شما رو پاتون روی در واقع حرفتون پافشاری بکنید اگر میدونید اطلاعاتتون درسته. اگر طرف بخر باشه، مشتری باشه، فامیست پاش با شما مذاکره میکنه. اگر نباشه که اصلا هیچ. ولی بذارید اونا این در واقع برداشت اشتباهی که دارن از مذاکره با ما رو دیگه برطرف بکنن و نگاه از بالا به پایینشون برداشته بشه. و در بعضی مواقع من میبینم تو خیلی از شرکت ها که نفر اول شرکت میاد برای تمام مذاکرات حاضر میشه. نه، نفر اول شرکت یه بار دفعه اول اومد راه ارتباطی رو باز کرد، آشنا شدن، لینک در واقع کانتکت ها مبادله شد دیگه. بقیهش نفر اول شرکت فقط برای اون مورد اضطراری که گفتم، برای مورد اضطراری دیگه اونو بایستی بیارید حالا مطرح بکنید با نفر اول شرکت. خب اگه امکانش هست بریم اسلاید بعدی، ممنون میشم. بله خب این مسئله رو در واقع براتون توضیح دادم که شأن در واقع خب مشتری در ایران با روسیه متفاوته، لازم نیست خودمون رو به هر دری بزنیم. یک در واقع شما سعی بکن این دفعه بذارید که ایرانی ها از این موقعیتی که پیش اومده استفاده بکنن و یه مقدار خودشون برای روسا بگیرن که انقدر روسا راحت نیان و با قیمت مفت کالاهای ما رو ببرن روسیه و بزنن تو سر مال. خب اسلاید بعدی لطفا اگر امکانش هست. بله خب اینم که در واقع رابطه خشک و رسمی و برای مذاکرات و رابطه دوستانه و خونگرم برای بعد از مذاکره باشه. هیچ عیبی نداره شما دعوتشون میکنید، اونها رو دعوت بکنید. برنامه‌های مختلفی میتونید برای جذب مشتری بذارید، فقط محدود نباشید به اینکه بخوایم از طریق حالا ایمیل یا واتساپ یا هر چیزی بخوایم همش ارتباط برقرار. نه، میتونید در واقع دعوتشون بکنید به ایران، یا اگر ایونتی از خودتون برید شرکت بکنید، مثلا در نمایشگاهی اگر قرار باشه برید شرکت بکنید، دعوت بکنید با این افرادی که از قبل باشون کانتکت در واقع تبادل کردید، بذارید اونها بیان از غرفه شما بازدید بکنن، یک برنامه شامی مثلا باشون بذارید. ولی کلا این ظاهر خودتون رو همیشه با روس‌ها حفظ. و روس‌ها خیلی این در واقع از شروع قرن 21 از سال 2000 به بعد میلادی مقدار دید لاکچری پیدا کردن. اصولا دوست دارن که وارد فضاهایی بشن که لاکچری به نظر میرسه، خیلی اینها رو جذب میکنه. ناخودآگاه میبینید که شما ممکنه کار خاصی نکردید، اون فضا و اتمسفری که شما در واقع برای ایشون ایجاد کردید، برای مشتری یا پارتنر کاری، جذبش میکنه و متمایلش میکنه برای همکاری با شما. که تو این کار ترک‌ها خیلی خوب پیشرفت کردن. ما یک در واقع تو بخش توریسم در سن پترزبورگ بودیم، دیدم که بخش ترکیش ایرلاین نمایندش در ترکیه چه دفتر عجیب و زیبا و لاکچری درست کرده که هر در واقع فعال گردشگری در سن پترزبورگ وارد اون دفتر اصلا دوست داره فقط با ترکیش کار بکنه. یعنی دفتر ماهان شما باید نگاه بکنید، دفتر ایران ای تو کشور اصلا باید برن، واقعا جلو ترکیه هیچ کاری نمیتونن بکنن، جلو ترکیش هیچ حرفی برای گفتن نداره. این خرج زیادی هم نداره، شما دیزاین داخل دفتر شما اون هزینه داری میکنید، اون اجاره کلان تو مسکو تو سن پترزبورگ میدی، حاضر نیستی برای 2 تا المان داخل دفتر تلاش بکنی، هزینه بکنی. خب این ضررش رو میبینید دیگه. این رقابت هست، شما در حال رقابت کردن هستید با کشورهای دیگه. این آقای دکتر یه زمانی هم برای جنبندی در نظر بگیرید. بله حواسم هست. آره ما 1-2 دقیقه هنوز دارم. من خلاصه این رقابت رو در نظر داشته باشین. تو این رقابت بذارید هم نگاه روس‌ها به ایران عوض بشه، همین که در واقع شما خودتون رو آماده کرده باشید برای تبادلات اطلاعات بیشتر، تبادلات تجاری بیشتر. در واقع این تبادل تجاری بر مبنای اطلاعات اولیه شما و اون اتمسفری هستش که برای مشتری روستون دارین ایجاد میکنین. این دوتا رو شما ایجاد کنید برای خودتون این پتانسیل رو آماده بکنید، 100% قطع به یقین جواب مناسب میگیرید. هیچ وقت هم تو تجارت خودتون میدونید از 100% شما 100% رو نخواهید داشت،
اما با این کارها میتونید بالاخره درصد خوبی رو برای خودتون مشتری پیدا بکنید و صادراتتون رو به خوبی انجام بدید. متشکرم. ممنون. در خدمت متشکرم آقای هستم. دکتر. خودتون هم معرفی نکردید. آقای دکتر کاظمی نژاد دانش آموخته بله رشته مطالعات زبان روسی هستند، دارای تجربه همکاری با شرکت‌های متعدد روسی و ایرانی و فعال در حوزه تعاملات تجاری بین ایران و روسیه. متشکرم. رأس ساعت تمام کردید. ما برمیگردیم خدمت شما برای پرسش و پاسخ. خدمت شما خواهیم بود. اگر من حالا جسارت کردم نکته مهمی باقی مونده، ما 2 دقیقه میتونیم زمان بدیم به شما برای جنبندی، اگر نه تو قسمت پرسش و پاسخ خدمت شما باشیم. نه خواهش میکنم، من در خدمتتون هستم. متشکرم. اگر زحمت بکشید خانم والریا رو ما خدمتشون باشیم برای ارائهشون و 20 دقیقه به ایشون بفرمایید که زمان دارن برای ارائه و بعد انشالله قسمت پرسش و پاسخ خدمت دوستان خواهیم. خب پس من برای در واقع ترجمه هم اینجا کمک دست خانم والریا هستم. بله. Так, предоставляем слово дорогой Валерии. Пожалуйста, дорогая Валерия. Good evening, everyone. Yes, yes. За последнее время в России увеличился спрос на натуральные органические эфирные масла, компоненты для производства парфюмерии, косметики и также ингредиенты для продуктов питания. И еще можно, пожалуйста, включить мою презентацию. هم که اول از همه درخواست دارم در واقع پرزنتیشن خانم والریا رو روی صفحه بیارید. همین که سخن رو در واقع شروع میکنم با این مبحث که در سالهای اخیر در واقع روسیه خواستار مواد ارگانیک هست، چه در زمینه اسانس ها، چه در زمینه سایر مواد در واقع گیاهی و ارگانیک و همینطور در زمینه مواد مصرفی ارگانیک در محصولات غذایی. امکانش هست در واقع فایل پرزنتیشن خانم والریا رو فقط بیارید روی صفحه. روغن‌های اسانس از سال 2021 بود که میشه گفت 40% ما افزایش در واقع خواستار این روغن‌ها بودند در روسیه. В первую очередь нужно иметь в виду сектор питания, потому что в России все больше ценятся фермерские продукты, натуральные продукты, выращенные в экологически чистых условиях, и также ингредиенты, которые способны заменить синтетические консерванты, отдушки на натуральные. و بهتره که اول در واقع این مسئله مطرح بکنیم که در روسیه از اونجایی که خب اقتصاد در واقع کشاورزی محور داریم، خیلی تولیدات در زمینه مواد ارگانیک افزایش پیدا کرده که در واقع کمک کننده هست به تولید محصولات در واقع بر پایه این مواد ارگانیک. Это самый большой сектор, который по потреблению занимает около 60-70% рынка. Следующий сектор, который активно развивается, это косметика и парфюмерия, особенно парфюмерия. و قسمت بعدی که در واقع خیلی مواد ارگانیک ازش استفاده میشه و لازم هست نام برده بشه ازش کازمتیک و محصولات آرایشی بهداشتی هستش. За последнее время в России увеличилось просто огромное количество компаний, которые занимаются собственным производством косметики и парфюмерии, и это продукты, которые занимают первые места на рынке по продажам на маркетплейсах и на других источниках, среди вообще всех сегментов. و همینطور در واقع همین مسئله آرایشی بهداشتی در روسیه در سالهای اخیر خیلی از کمپانی‌ها، شرکت‌های مختلف خودشون تولید کردن به ساخت در واقع وسایل آرایشی بهداشتی خودشون که در مارکت پلیس ها
خیلی به علل خصوص به فروش میرسن. За последнее время поменялись поставщики, потому что, как вы знаете, в России случились санкции, и в связи с этим мы ищем новых поставщиков на замену европейским и американским. و از اونجایی که خب در جریان هستید به خاطر تحریم هایی که رخ داده در سالهای اخیر، روسیه به دنبال تامین کنندگان جایگزین تامین کنندگان اروپایی و آمریکایی هستش. На данный момент российский рынок активно повернулся в сторону Индии и стран Ближнего Востока и также других стран Ближнего Востока. و در حال حاضر روسیه بیشتر متمایل هست با همکاری با هندوستان، خاورمیانه و همینطور شرق دور и Китая. که از جمله چین. Рынок в Иране еще не изучен, поэтому достаточно свободный сектор для того, чтобы сейчас туда попасть и предложить именно натуральные компоненты и ингредиенты, потому что, например, в Китае очень много некачественного предложения, и все российские бизнесмены об этом говорят. در حال حاضر روسیه در حال بررسی بازار ایران هست و این خاطر که به دنبال ترکیبات در واقع اولیه و مواد اولیه از کشورهای آسیاست. منتها ما دانشمون از چین فعلا بیشتره و بیزنسمن های روسی بیشتر الان با حول محوریت چین دارن فعالیت میکنن و فعلا در حال ارزیابی و آنالیز ایران هستن. Что касается рынка эфирных масел, можно презентацию немножко перелистнуть. Что касается рынка эфирных масел, то основные такие эфирные масла, которые у нас пользуются популярностью, это цитрусовые в первую очередь эфирные масла. و بین در واقع روغن‌های اسانسی که در حال حاضر خیلی محبوبیت داره توی روسیه روغن سیتروس هستش. Перелистните, пожалуйста, презентацию. اگر امکانش هست این فایل پرزنتیشن رو یک صفحه عوض بکنید. Следующий сектор – это эфирные масла эвкалипта, чайного дерева и мяты, которые более популярны в употреблении. و در مرحله بعدی روغن اسانس اوکالیپتوس، در واقع چوب چای، گیاه چای و همچنین نعنا هستش که خیلی مصرف میشه. Тоже можно дальше листать презентацию, потому что это то, что я проговорила как раз. یکم میتونید جلوتر برید در پرزنتیشن چون در این موارد صحبت کردن خانم والریا. اگر برید اسلاید بعدی خیلی عالی میشه. خب یکی بعدیش اگه امکانش هست. Дальше можно полистать, чтобы показать все, что я проговорила в цифрах и в статистике, и сказать, что то, что я говорю, это основано на исследовании статистики в России. بزنید صفحات بعدی که در واقع بله متشکرم که در واقع بدونید این ارقام بر اساس آنالیزهایی که انجام شده در روسیه به دست اومدن. Еще тоже пролистни, и дальше будут выводы уже. میتونید صفحه بعدی بزنید که ما نتیجه گیری بکنیم از این موارد. Дальше. یکی بعدیش. و همینطور بعدی این همینطور در واقع مشخصاتی هستن که خودشون دادن این موارد رو. Так как я уже проговорила, что в России сейчас рынок очень сильно пошел в сторону собственного производства, и многие бизнесмены открывают собственные бренды, поэтому мы заинтересованы в получении качественных ингредиентов для собственных продуктов. و همینطور که گفتم روسیه این روزها خودش خیلی رفته به سمت تولید
و در واقع مواد اولیه که تامین میکنن این تجار ما باید کامل آنالیز کرده باشن از کجا و به چه صورتی دارن تامین میکنن. برای این خیلی مهم هست هم کیفیت و همین که نیاز روسیه هست یا نه. В особенности растет спрос на сертифицированные продукты органического земледелия без пестицидов, химии и прочих ненатуральных удобрений. مسئله در واقع مواد ارگانیک بود. خب اینجا هم تاکید میکنیم که خیلی مهمه که آنالیزش در واقع درست باشه این مواد در واقع اسانس، که بدون هیچ اضافه مواد شیمیایی، بدون هیچ گونه موادی که بخواد اون حالت ارگانیک رو از بین ببره در واقع اضافه شده باشه موقع تولید این موادی که در واقع نام برده شده ازش. И также сейчас все больше популярностью пользуется нетрадиционная медицина, такая как аюрведа, какие-то такие восточные направления лечения, поэтому все больше в России растет спрос на натуральные медицинские растения, которые можно купить либо в аптеках, либо у проверенных поставщиков. Тоже на это я бы хотела сделать акцент. همینطور میخواستم توجهتون رو جلب بکنم به این موضوع که در حال حاضر پزشکی سنتی هم خیلی داره جا میفته در روسیه. به عنوان مثال درمانهای شرقی خیلی باب شده که خب از در واقع مواد ارگانیک استفاده میکنن که خیلی هم راحت قابل دسترس، یا از داروخانه‌ها میتونن در واقع تهیه بکنن، شرکت‌های دارویی تهیه بکنن، یا اینکه از تامین کنندگان قابل اطمینان. На этом такие основные тезисы я закончила. Можно задавать вопросы. من اصل در واقع ارائه خودم رو، پیشنهاد خودم رو تمام میکنم و به سوالات شما عزیزان گوش میدم. از ارائه هر دو بزرگوار تعداد سوال توی قسمت متن و پیام‌های وبینار مطرح شده. اگر دوستان سوال دارن میتونن در قسمت پیام‌های متنی ثبت کنن. من حالا یکی دو تا موضوع بود که خانم والری اشاره نکردن، ما تو خودم در قالب سوال از ایشون طرح میکنم که انشالله محتوای غنی‌تری هم داشته باشیم. فکر میکنم بله یه لحظه Можно еще пролистнуть презентацию. فکر میکنم در ارائهش موارد دیگه هم هستش. در واقع در اسلاید هایی که بود میتونید برگاه اسلاید رو عوض کنید که دوستان ببیند اون شاخصه ها. اگر ارائهشون باقی مونده ارائهشون کامل کنید بعد وارد پرسش و پاسخ بشیم. آقای دکتر Лера, уже вся презентация мы посмотрели, либо еще что-нибудь осталось? Нет, еще не все посмотрели, я рассказала, но я не перелистывала. хорошо. نه در رابطه همه چی توضیحشون رو دادن، فقط میتونن در واقع دوستان ارائه رو داشته باشن بعداً خودشون برگاه رو مطالعه کنن. بسیار خوب. بذارید من پس یه سوالی مطرح کنم از محصولاتی که فکر می‌کنم سوال خیلی از دوستان باشه، از محصولاتی که اطلاع دارن در ایران تولید میشه در بخش گیاهان دارویی و معطر، حالا چه گیاهان خشک، چه اسانس ها، چه عصاره ها، چه حالا عرقیات و سایر فرآورده‌های گیاهان دارو معطر، چه ظرفیت‌هایی برای در بازار روسیه برای محصولات ایرانی وجود داره اگه بخوان یه اولویت بندی داشته باشن؟ Из тех продуктов, которые у нас в Иране производятся, какие имеют больше потенциал в российском рынке? Ну, ты же знакома с нашими производствами в Иране. По-вашему, какие более вероятные, вот, можно сказать, продуктов? Да, Я бы точно сделала акцент на специях, если говорить про растения, и на эфирных маслах, более доступных по бюджету в первую очередь. А дальше уже, если вы настроены на долгосрочные отношения с Россией, то нужно развивать культуру потребления и более сложных эфирных масел, как роза, так как она вызывает интерес, но пока недостаточно знаний в применении,
и в понимании у российского покупателя. اگر بخوایم اولویت بندی بکنیم قطعا اول ادویه‌جات هستن، بعدش روغن‌های اسانسی که از لحاظ بودجه زیاد گرون نباشن و از مرحله سوم در واقع فرهنگ سازی در روسیه هست. مثلا در زمینه مدی اطلاعات چندانی روس‌ها ندارن، اول فرهنگ سازی بشه تا در واقع به خریدهای عمده منجر بشه. Во многом Россия только начинает изучать культуру Востока, так скажем, и поэтому нужно вкладывать в развитие культуры у российского потребителя и маркетинг того, как это может быть применимо, полезно для здоровья, для красоты и так далее. در خیلی از موارد روسیه در حال در واقع آشنایی هست با خیلی از فرهنگ‌ها، بنابراین لازم استش که بعضی موارد رو سرمایه گذاری بکنیم برای اینکه روس‌ها آشنا بشن، چه مثلا یک کالا چه مسائل در واقع چه موارد مفیدی داره، برای پوست مفیده، برای آرایشی بهداشتی میشه استفاده کرد یا در چه جای قابل استفاده است. متشکرم. در رابطه با گل محمدی خشک پرسیدن و اینکه چه کاربردی در بازار روسیه داره و آیا دارای بازار مناسب هست یا خیر. Насчет сушеных цветков розы, дамасской розы спросили, какие, ну, можно сказать, использования, какие виды использования есть у этого продукта в России? В первую очередь, самое популярное – это соль для ванны и добавка для ванны, то есть не еще. اولین استفادهش در حال حاضر در حمام هست. اون چیزی که خیلی استفاده میکنن از این در واقع گلها در حمام هستش. Именно это растение хотелось бы больше рекламировать, что оно полезно и как чай, и как розовая вода, ну, то есть для потребления внутрь. У нас этого в культуре нет. و همینطور دقیقا تو همین محصول هستش که ما باید بیشتر معرفی بکنیم فرهنگ استفادهش در مثلا چای، همزمان با چای در واقع نوشیدن چای میتونه با گل محمدی باشه یا موارد دیگه. این همون فرهنگ سازی است که من میگم. بسیار عالی، متشکرم. یکی از دوستان در رابطه با نمایشگاه‌های بخش گیاهان دار معطر در روسیه پرسیدن. خدمت دوستان بگم سالانه نمایشگاه متعددی در بخش گیاهان دار معطر روسیه برگزار میشه، با تاکید بر حال صنایع غذایی، آرایشی بهداشتی، دارو با پایه گیاهی، عطر، رایحه در ماه‌های مختلف. یکی از این نمایشگاه معروف و معتبر گلوبال اینگریدینتس هستش که ماه آوریل در واقع به نوعی همون اواخر فروردین سال آینده برگزار میشه و شرکت ارامد اقدام به برنامه‌ریزی برای اعزام یک هیئت تجاری و فناور برای هم بازدید این نمایشگاه هم نشست‌های مذاکره با طرف‌های روس اقدام کرده که در حال ثبت نام هستش تا فکر می‌کنم برای 10 اسفند ماه پایان مهلت ثبت نام هستش برای دوستانی که مایل هستن به صورت میدانی و حضوری بیشتر در رابطه با بازار روسیه و ظرفیت‌های صادراتی محصولاتشون به این بازار بدونن. انتخاب این نمایشگاه بین تقریبا حدود 10 نمایشگاهی که هر سال برگزار میشه در بخش گیاهان دار معطر با توجه به نوع محصولاتی که در ایران تولید میشه بوده. در واقع ما در عرقیجات، اسانس، عصاره‌های گیاهی و حالا فرآورده‌های خام و میانی داریم مزیت هستیم و این نمایشگاهی هستش که خیلی مناسب هستش با نوع تولیدات کشورمون و فرصت خیلی خوبی رو فراهم خواهد کرد برای عرضه و بازاریابی و یا بازارسازی محصولات ایرانی در بازار روسیه. دوستانی که تمایل دارن با شماره‌هایی که توی حالا پوستر مشاهده می‌فرمایید میتونن ارتباط بگیرن و ثبت نامشون رو نهایی کنن. یکی از دوستان در رابطه با آقای کاظمیان، خانم کاظمیان عذرخواهی می‌کنم، در رابطه با گواهی‌های صادرات گیاهانداری پرسیدن. خانم کاظمیان خیلی سوال کلی هستش، این بسته به این که چه محصولی هستش و مقصد مورد استفادهش چه صنفی هستش، چه رسته‌ای هستش در بازار روسیه تفاوت میکنه.
لذا آقای دکتر اجازه است من یک پاسخ کلی شاید به درد بخوری بتونم بهتون بدم. در زمینه گواهی ها خودتونم شاید در جریان باشید، بحثی که ما داشتیم سابقا. ببینید کلا موارد مرتبط با گیاهان دارویی، شاید هم حتی کشاورزی، بعضا یک در واقع وزارتخونه داره روسیه تحت عنوان مینپرامتور، یعنی وزارت صنعت و تجارت. شما برای صادرات کردن این مجوزهایی که این در واقع وزارتخونه نیاز داره در صادر میکنه پیگیری بکنید، این خیلی کمکتون میکنه، شاید جزو مواردی باشه که در واقع نیازهای شما رو برطرف بکنه. متشکرم آقای کاظمی نژاد. فراورده رزماری داریم، تقاضا دارند. اگه منظورتون بازار روسیه است به طور عمومی بله، رزماری که از محصولات مورد استفادهشون هست به شرط رعایت اون حالا نکات که هم به لحاظ رفتاری گفته شد، هم به لحاظ بازاریابی و مستندات و غیره. در مورد بازار گیاه استقدوس سوال داشتم و اینکه آیا واردات فرآورده‌های این گیاه رو دارند یا فقط گل یا اسانس. هم آقای خانم قاسمی زاده هم به صورت خام گیاهش وارد میشه، هم به روسیه، و هم اسانسش. کلا استقدوس جزء اسانس هایی هستش که تو همه کشورها از جمله روسیه مصرفش، استفادهش رو به افزایش هستش. روس‌ها هم ازش استقبال کردن. حالا باز من این سوال آقای کاظمی زاده اگر محبت کنید بپرسید، خود خانم والریا هم بازخوردی داشته باشن نسبت به این سوال. Валерия, можно немножко рассказать о виде использования лаванды в России? Каким образом вообще люди там используют вот такое растение и как вообще относятся к этому продукту? Лаванда – это самая популярная, одна из самых популярных эфирных масел, которая известна в России, и его могут даже назначать врачи. Оно находится в нашей фармакопее, и доказанное ароматерапевтическое ноотропное действие имеет, то есть успокаивающее. کلاً میشه گفتش که استخودوس معروفترین و پرکاربردترین پروداکت هست در روسیه در این زمینه و هم پزشکان ازش استفاده میکنن، هم در آروماتراپی از روغن اسانس استخودوس خیلی استفاده میشه برای آرامش به عنوان آرامش بخش. Для всех ароматерапевтов очень важно качество масла, и поэтому все смотрят хроматограмму, насколько активных веществ содержится в лаванде, потому что лаванда из Прованса и лаванда из других стран, она будет отличаться по активным компонентам. و برای همین خیلی دقت میکنم به در واقع آروماتراپیستای روسیه به محتویات و کروموگرافی در واقع استخودوس، چون ببینن مواد فعالی که درش هست چه چیزایی هست. استخودوس ما از فرانسه وارد میکنیم، از جای دیگه هم هست و برامون خیلی مهمه که تفاوتاش خیلی درشت محسوب میشه در زمینه پزشکی. Так как лаванда из Прованса – это, скажем, эталон качества масла с ароматерапией, то, конечно, сейчас интересно найти такое масло по привлекательной стоимости и на том же уровне качества. مثلا خب کیفیت استخودوس فرانسوی خیلی خوبه، ولی الان روس‌ها دنبال این همین کیفیت هستن با قیمت بهتر، چون قیمت بالایی داره موادی که از در واقع لاواندایی که یا استخودوسی که از فرانسه وارد میشه. Про применение лаванду используют как чистое эфирное масло для ингаляции, для добавления в ванну. И, достаточно много способов именно ароматерапевтического применения. И также этот ингредиент добавляется в косметическую продукцию и в средства бытовой химии. و کلا در واقع استخودوس رو در جاهای مختلف استفاده میکنن، چه در مواد آرایشی بهداشتی، چه در موارد در واقع شستشوگرهای خانگی یا شیمیایی، در همه جا در روسیه خیلی پرکاربرد هستش. متشکرم. در رابطه با نوع سوالات
جنبه آموزشی هم پیدا کرده. در رابطه با تحصیل در مقطع دکترا سوالش یه خورده مربوط دانشگاهیه. بپرسیم حالا آقای دکتر بپرسید در رابطه با حالا پیشنهاد تحصیل تو رشته گیاهان-دلماتر در روسیے اگر نکته دارن بفرمایید. Бали. Валерия, есть такой вопрос, такой, может быть, не подходящий к нашей теме, но спрашивают, учиться на уровне аспирантуры, там в программе, связанной с ароматическими растениями и такой наукой, как ты считаешь, это вообще полезно или нет? Я считаю, что полезно, только нужно поточнее понять, какой сектор образования интересен. Это может быть мире, это может быть химическая промышленность, это может быть с точки зрения медицины или биологии что-то. میپرسن خب دقیق ترش و در واقع وقتی من متوجه میشم سوال شما رو که بدونم شما در چه زمینه میخواین استفاده بکنین ازش. میخواین تو مواد شیمیایی ازش استفاده بکنین، توی پزشکی میخواین استفاده کنین، تو چه زمینه میخواین ازش استفاده بکنین که بگیم مثلا میارزه در چنین رشته‌ای بخوام در واقع تحصیل بکنم. خب بذارید خانم صادقی پس تکمیل کنن سوالشون رو در خدمتتون باشیم. در رابطه با آیا در زمینه محصولات آرایشی بهداشتی اقبال بیشتری به پایه گیاهی دارند یا شیمیایی؟ ببینید این نمایشگاهی هست که میشه گفت بزرگترین نمایشگاه آرایشی بهداشتی و عطر در کشور روسیه است به نام ایترشارم. عموما این نه فقط در بازار روسیه بلکه یک گرایش عمومی در جهان به سمت استفاده بیشتر از محصولات آرایشی بهداشتی با پایه گیاهی و طبیعی در واقع ایجاد شده. روسیه هم ما رصدهایی که داشتیم، مذاکراتی که داشتیم، جلساتی که با طرفهای روس داشتیم از این قاعده مستثنا نیست. خیلی اقبال زیادی دارن به محصولات آرایشی بهداشتی که مواد طبیعی درشون به کار رفته و در حال کنار گذاشتن و در واقع عبور از محصولات شیمیایی به محصولات طبیعی هستن. این برای روسیه هم صدق میکنه بررسی‌ها و رصدها و ملاقاتایی که ما داشتیم. در رابطه با اسانس بارجه آقای منفرد سوال پرسیدن. در رابطه با بارجه هم اگر که توضیح دارن خانم والرия آقای خدیجه. بله. Валерия, насчет растения гальбана. Какие у россиян есть мнения насчет использования этого продукта, разные виды продуктов из этого растения? Можешь немножко рассказать? Вообще оно не популярно в России, мало кто знает, что такое, даже среди ароматерапевтов мало знают это растение, но среди более такого узкого круга оно используется в первую очередь в парфюмерии и в ароматерапии тоже, но прям очень мало известно. خیلی کم در روسیه میشناسن این محصول رو، حتی بین آروماتراپیست هم خیلی کم شناخته است، اما در اون محفل خیلی کوچیک که آشنا هستن با این در واقع پروداکت در زمینه تولید عطر و حالا تعداد بسیار محدودی هم در موارد آروماتراپی استفاده میکنن. متشکرم. روس‌ها در محصولاتشون بیشتر اسانس‌های طبیعی استفاده میکنن یا اسانس‌های سنتزی؟ Русские больше используют синтетические эфирные масла, либо натуральные. Сначала синтетические, но сейчас идет тенденция в то, что люди больше начинают понимать разницу и все-таки начинают выбирать натуральное, но не могу сказать, что в процентном соотношении пока все еще синтетика занимает первую роль, но идет повышение спроса на натуральность. در واقع باید گفت اول از همه خب معلومه مصنوعی، ولی مردم متوجه این استفاده از این محصول و مضراتش شدن، برای همین به دنبال در واقع محصولات ارگانیک و طبیعی هستن. در حال حاضر هنوز درصد بیشتری رو محصولات مصنوعی به خودش اختصاص میده، اما این روند داره عوض میشه وضعیتش. В России есть одна проблема в законодательстве.
то, что у нас никак не регламентируется синтетическое или натуральное эфирное масло. То есть, по сути, на этикетке может быть написано все, что угодно, и наш потребитель вынужден вводиться в заблуждение и либо доверять каким-то брендам, которые порекомендуют специалисты, которые разбираются в этом, либо методом проб и ошибок что-то выбирать, потому что по этикетке непонятно, что ты покупаешь, и зачастую производитель обманывает. در زمینه حقوقی متاسفانه این ایراد در روسیه وجود داره که اتیکتی روی محصول چسبونده نمیشه که اسانس طبیعی هست یا مصنوعی و بنابراین یا بایستی مشتری بر اساس تجربه کردن متوجه بشه که این جنس طبیعی هست یا مصنوعی، یا اینکه از طریق اینکه خب برند مشخص و معروفی هستش و اطمینان داره بهش که میتونه مصنوعی باشه یا طبیعی باشه. متشکرم. در رابطه با شیرینی‌های خوشباری یا شیرینی‌های با بافتن نرم و شکلاتی که بیس ادویه مثل دارچین، این سوال از جنس قنادی و شکلات، شیرینی شکلات هستش. خانم میرباقری، با شناختی که از خانم واداری دارم میدونم که در این زمینه اطلاعاتی ندارن. من جسارتاً عبور میکنم از سوال شما. قیمت پایه حدودی برای واردات گل اسطقدوس، یه بازه قیمتی در رابطه با قیمت اسطقدوس اگر که داریم در حوزه روسیه بفهمید. در رابطه با قیمت اسطقدوس، бale. Валерия, какие есть там цифры, значит, стоимость лаванды, вот насчет эфирного масла лаванды там в России, какие вот со скольки до скольки вот там гуляет цены? Синтетическое масло может быть от 100 рублей, а натуральное масло в среднем будет стоить, наверное, рублей. Мы также еще производим в России масло, у нас есть крымская лаванда. Наверное, от 400 рублей до, если это импорт, то 900 рублей. За килограмм, да? Нет, за 5 миллилитров. За 5 миллилитров 400 рублей натуральные. До... Это крымская, а если это импорт, то в среднем 800 рублей. به ازای ما به ازای 15 میلی لیتر یا عذرخواهی میکنم یا از 400 روبل هستش تا حالا میره بالاتر. این 400 روبلی هم که دارم میگم مربوط به محصول اسطقدوسی هستش که از جزیره شبه جزیره کریم اونجا تولید میکنن، محصول خودشونه. یا اگه وارداتی باشه خب قطعا بیشتر از 400 روبل میشه. 400 روبل بودن میشه $4 اگه بخوایم به دلار حساب کنیم. متشکرم از شما. در رابطه با دمنوش‌های گیاهی و مکمل‌های غذایی صحبت کنید. یه توضیح مقدماتی من بدم قبل از اینکه حالا پرسیده بشه از دوستان. کلاً مصرف چای، انواع چای، نه اون چایی که ما در ایران میشناسیم که حالا مثلا چای سیاه به نوعی هستش، بسیار رایج و گسترده هستش. یعنی اصلا آداب براش تشریفات دارن، براش آداب دارن چای خوردن رو در روسیه. و شاید بدونید که اصلا واژه سماور کلمه‌ای روسی هستش که بعد از زبان روسی وارد فارسی شده و ما هم کلمش همون شکلی که ما از سماور میشناسیم در واقع روسی بوده و از روسیه وارد ایران شده. حالا شاید به خاطر آب و هوای عموما سردی که در روسیه هست، مصرف انواع دمنوش‌ها، انواع چای‌ها بسیار گسترده هست، بسیار رایج هست در سازمان‌ها، در ادارات، در جلسات و ملاقات‌های رسمی، در خانه‌ها، در شب نشینی‌ها. لذا یکی از ظرفیت‌های صادراتی قطعی دمنوش‌ها و چای‌ها و حالا به نوع گیاهان خشک برای مصرف به عنوان چایی یا دمنوش در بازار روسیه هستش. اگر شرکتی در این زمینه تولیدات داره در ایران، حتما میتونه به روسیه به عنوان یک مقصد جذاب صادراتی فکر کنه و براش برنامه‌ریزی کنه و
من تجربه خودم حداقل این بوده که چون این کاملا در مقایسه با بقیه کشورها به چشم میاد، یعنی فرد قشنگ این رو حس میکنه که چای جزئی از فرهنگ روزانه و روزمره روس‌ها هستش در مقایسه با خیلی از کشورهای دیگه. آقای دکتر، یکی از سوالاتی که دوستان مطرح کردن موارد رو در واقع گیاهانی که پرسیدن دوستان و گفتن که اگه بشه این لیست رو که چه اولویت‌های روسیه داره خانم والریا در اختیار دوستان بذارن. این لیست رو خب گفتن اول در واقع صحبتاشون در پرزنتیشنشون گفتن چه مواردی بیشتر طالب داره در مصرف میشه. بله، حالا اگر که بتونن در اختیار دوستان بذارین که خیلی هم بهتر میشه. حتما. آقای تقدیری هم سوال پرسیدن، شاید کمک کنه به عنوان سوال قبلی این سوال. در بازار روسیه کدام محصول بهتر میشه صادر کرد؟ حالا 3 تا مورد رو فهرست کردن: اسانس، عصاره‌های گیاهی، روغن گیاهی و یا گیاهان خشک. Бля. Так, есть другой вопрос. Спрашивают, какие из этих продуктов лучше можно экспортировать в Россию? Либо эфирные масла, либо экстракты растений, либо растительные масла, либо просто сушеные растения. Это зависит от вида растения. Растительные масла в целом, наверное, более популярны, чем эфирные пока что. И зависит от того, в пищу или в косметических целях. قطعا خیلی بستگی داره که در چه زمینه‌ای میخواین استفاده بکنید، اما اون چیزی که بیشتر از همه در حال حاضر شناخته شده تر هست در روسیه روغن گیاهی هست. خیلی پتانسیل بیشتری داره، ولی خب بازم این مهمه میخواین توی صنعت غذایی استفاده بکنید یا توی آرایشی بهداشتی. بسیار خوب. پس بسته به نوع بازار مقصد هستش. این سوالی که آقای مسعود پرسیدن رو آقای دکتر کاظمی‌نژاد اشاره کردن. توی ارائه خانم والریا بود، به نوعی بعد از جلسه امکانی به اشتراک گذاریش هست خدمت شما. یه لیستی رو توی ارائهشون گذاشته بودم در رابطه با اسانس‌های و محصولات پرمصرف در بازار روسیه که حالا نمیدونم تشریف داشتید یا نه. اون قسمت فکر می‌کنم پاسخ سوال شما باشه. در مورد فارماکوپه‌هایی که روس‌ها منطبق با آن کار می‌کنن هم اگر نفرمودن بفرمایند. فکر می‌کنم خانم والریا تو حوزه داروسازی، این سوال مربوط به داروسازی گیاهی هستش، میشه پرسید، میخواد بپرسید آقای کاظمی‌نژاد، ولی چون تو زمینه داروسازی گیاهی کار نکردن بعید میدونم که امکان پاسخ داشته باشن. میخواد بپرسید آقای کاظمی‌نژاد. ولی Валерия, есть такой вопрос в сфере фармацевтической, значит, сфере. Там насколько используются растительные продукты в этой сфере? Если есть какие-нибудь знания, то мы слушаем. А если нет в этой сфере информации, то нет. Я не совсем поняла вопрос. В фармацевтической сфере... Вот такие растительные продукты, сушеные растения или так далее используются? Для лечения, да? Да. Используются не так массово, как, наверное, в странах там Индии и Ирана, соответственно, но используются и все больше набирают популярность. خیلی کم استفاده میشه، یعنی بیشتر به صورت درمانی هست، اصلا به اون صورت نیستش که ما بخوایم بگیم در صنعت در واقع داروسازی ازش استفاده بکنن. خیلی کم، مثلا روش حسابی نیست. Как фитотерапия и в целом чаи сейчас тоже набирают популярность. И как в удовольствие, и как для терапии. شاید در حتی فیزیوتراپی یا شاید موارد این چنینی شاید از این موارد گیاهی بخوان استفاده، ولی کلا نه استفاده نمیشه. В принципе, культура такого оздоровления, превентивной медицины сейчас очень набирает обороты. ولی خب روز به روز داره این قضیه پیشرفت میکنه. شاید تا چند وقت دیگه روندش متفاوت باشه.
متشکرم. در رابطه با محصولات ارگانیک پرسیدن خانم کاظمیان اینکه آزمایشگاه بفرستن یا نیاز به گواهی ارگانیک هست. پاسخ اینه که وقتی ما صحبت از صحبت از محصول ارگانیک در بازار بین‌الملل می‌کنیم، بازار بین‌الملل محصول ارگانیک میشناسه که دارای مجوز بین‌المللی، نه داخلی، تاکید میکنم دارای مجوز بین‌المللی ارگانیک باشه از نهادهای معتبر بین‌المللی که شاید اطلاع داشته باشید یک فرآیند 2 یا 3 ساله طی میشه برای اینکه احراز بشه اون محصول طی یک فرآیند طبیعی و بدون در واقع آفت‌کش، بدون سم در کش، در فراوری در واقع تولید شده. مجوزها یا گواهی‌های داخلی در رابطه با محصولات طبیعی و ارگانیک مورد قبول شرکت‌های بین‌المللی در این صنعت نیست. روس‌ها با چای ماسالا و مصرفان آشنا هستند. آیا در روسیه فرهنگ مصرف این محصول وجود دارد یا خیر؟ چای ماسالا آیا دکتر خودتون پاسخ بدید؟ فکر نمی‌کنم ماسالا چیز پرکاربردی باشه. ماسالا همونجا شناخته شده است. بذارید از خانم والریا بپرسیم، به حال ایشون بهتر می‌دونن. Валерия, там в России люди используют, пьют чай масала? Да, это мой любимый чай. И сейчас тоже во многих заведениях, в кафе этот чай уже в меню представлен. بله، من خودم یکی از چای‌های مورد علاقه ماسالا هست و الان ما تو خیلی از در واقع کافی شاپ ها و کافه ها وارد منو شده این یکی از موارد چای. بسیار خوب. ما از زمان پرسش پاسخمون 30 دقیقه در نظر گرفته بودیم. آقای مسعود بذارید یکی دو سوال دیگه پاسخ بدیم و یه جنبندی داشته باشیم. منظور بنده این بود که اگه بنده بخوام اسانسم رو صادر کنم به روسیه چه آنالیزهایی رو برای پذیرش و خرید اون اسانس نیاز دارن؟ آقای مسعود ببینید این موضوع خیلی نسبی هست. خیلی نسبی به این معنی که باید به این سوال شما اول این رو پرسید که شما مشتریتون کی هست؟ اروماتراپیست اون مشتری شما یک شرکت داروسازیه، یک شرکت کازمتیک آرایش بهداشتیه یا یک شرکت غذاییه؟ خیلی وقتا استاندارد مشخص و به خصوص وجود نداره. اون شرکت، اون مصرف کننده شما بسته به نوع مصرفی که از اسانس شما داره ممکنه یک کامپوننت، یک جزء مشخصی از اسانس شما براش مهم باشه و براش بیاد بازه تعریف کنه. مثلا بگه آقا مثلا اگر شما دارید به عنوان مثال اسانس ترخون مثلا میخواید صادر کنید، بگه من استراکولم میخوام از این بازه تا این بازه باشه بسته به نوع مصرفم. حالا اینم بدونید بد نیست. یکی از نوشیدنی‌های خیلی رایج و پرکاربرد در بازار روسیه شربت ترخونه. روسا چی بهش میگن آقای دکتر؟ همون ترخونه. ترخون میگن. آره ترخون. فکر کنم تو بازار روسیه من به وفور دیدم. و مثلا تصور کنید چجوری این عرق بیدمش جزء نوشیدنی رایج ما هستش در ایران، یا مثلا شربت گلاب، شربت بیدمش، این شربتایی که ما به صورت بومی و سنتی استفاده می‌کنیم و خیلی دوست دارن ایرانی‌ها در واقع به عنوان شربت. یه همچین شربتی شما تصور کنید در روسیه به وفور استفاده میشه و از اسانس ترخون یا ماده مؤثره ترخون استفاده میشه. این برمیگرده این شرکتی که مثلا شرکت تولید کننده شربت ترخون هست، اسانس دنبال اسانس ترخون با چه درصدی از کامپوننت ها باشه. ممکنه یک شرکت غذایی یا یک شرکت مثلا تولید کننده محصولات نوشیدنی 1% رو از شما بخواد، یک شرکت داروسازی 1% دیگه ای رو از شما بخواد. لذا به معنای اینکه استاندارد مشخصی وجود داشته باشه یا مثلا درصد مشخصی از مواد مؤثره محصول شما مد نظر باشه در بازار روسیه، خیر اینطوری نیست. بسته به مشتری هستش کاملا و اون درخواستی که مشتری از شما میکنه. یا حتی گواهی ارگانیک بخواهد یا نخواهد، دوباره این برمیگرده. بعضیا حساس هستن رو محصولات ارگانیک و فقط ارگانیک کار میکنن، بعضیا نه، میگن محصول کانونشنال و محصول در واقع غیر ارگانیک هم ما مصرف داریم و اون محصول رو خرید میکنن. خب من اگر موافق باشید که جنبندی داشته باشم در رابطه با این جلسه.
ما هدفمون از برگزاری این جلسه این بود که یک چشمانداز یا یک نگاه جدید رو در رابطه با بازار روسیه پیش روی همکاران خودمون در ایران قرار بدیم، با توجه به شرایطی که در حوزه بین‌الملل مخصوصا طی سالهای اخیر پیش اومده. روسیه یک کشوری هستش که برای محصولات ایرانی جای بسیار مناسبی هستش. خانم والریا تو ارائهشون اشاره کردن بعد از در واقع وقوع جنگ اخیر بین روسیه و اوکراین شرکت‌های اروپایی آمریکایی از بازار روسیه خالی شد و خارج شدن به طرز در واقع گسترده‌ای در واقع این بازار رو ترک کردن و یک ظرفیت و فرصت بسیار خوب برای شرکت‌های ایرانی پیش اومد که به این بازار ورود کنن و خود روس‌ها به صورت فعالانه به دنبال تامین کننده‌های جدید بودن، تامین کننده‌های غیر اروپایی و غیر آمریکایی، چون در واقع تعاملشون با این دو تا بازار خیلی کم رنگ شد و به دنبال تامین کننده‌های دیگه بودن که این جای خالی رو براشون پر کنن. زیرساخت‌های حمل و نقلیه، زیرساخت‌های بانکی مالی فراهم شد. مذاکرات جدی دو تا کشور برای توسعه تعاملات تجاریشون برقرار کردن. روسیه یک کشور بالقوه و دارای ظرفیت بالا برای صادرات محصولات ایرانی هستش. من واقعا دوستانه دعوت میکنم همه حاضرین رو به رصد بیشتر، به مطالعه بیشتر، به وقت گذاشتن بیشتر برای مطالعه و بررسی در رابطه با ظرفیت‌های صادراتی کشورمون به این بازار. کشوری هستش که علیرغم اینکه 3 سال 4 سال جنگ رو داره در واقع به نوعی حال بگیم تحمل میکنه یا دنبال میکنه در حوزه بین‌الملل، به نوعی تونست ارزش پول خودش رو حفظ کنه و به یک نوع ثبات برسونه خودش رو، علیرغم اینکه هنوز جنگ در این کشور در جریان هستش و مخصوصا محصولات طبیعی، محصولات گیاهان و دارو معطر با توجه به هزینه تمام شده‌ای که در ایران دارای یک ظرفیت صادراتی بسیار خوب هستش. مجددا دعوت میکنم همه دوستان رو به اینکه در این اعزام هیئت تجاری که برای فروردین سال آینده برنامه‌ریزی شده حضور پیدا کنن. نمایشگاه بسیار مهم و معتبری هدف گذاری شده برای حضور. این گلوبال اینگریدینتس نمایشگاه خیلی خوبی هستش برای عرضه محصولات ایرانی، رصد و در واقع مذاکره مستقیم با طرف‌های روس. ثبت نام رو دقت داشته باشن. ثبت نام فقط تا 10 اسفند هستش، فرصت بیشتر از اونی نخواهد بود برای ثبت نام، با توجه به اینکه کارهای مربوط به حال هماهنگی و مچ میکینگ با طرف‌های روس هم قرار انجام بشه در اتاق بازرگانی مسکو و کارهای حالا مقدمات و ویزا و غیره تا 10 اسفند فقط مهلت ثبت نام هستش. برای ثبت نام شماره تماس هایی که توی پوستر درج شده 0993 319 2679. سرکار خانم نوشابادی برای ثبت نام و انجام کارهای مربوط به ثبت نام در خدمت شما هستن. تشکر از حضور همه دوستان. ان شاءالله ارائه خوبی بوده باشه.